ویدیو حاوی 8 تکنیک بسیار مهم و درجه یکی است و تجربه شده ایه که میتونه از شر آلودگی هوا تو رو نجات بده. هم ریتو، هم اعصابتو، هم پوستتو، هم تمام آنچه که به جسم و روح نفست برمیگرده رو کمک بکنه برای اصلاحش. آلودگی هوا تو شهرهای بزرگ یکی از شایع ترین دلایل مرگ و میرها در دنیاست و یکی از شایع ترین دلایل استقرار حال بیماری روی جسم هاست. یعنی نمیذاره آدما توی شهرهای بزرگ زندگی میکنن، نمیذاره نفس بکشن، همش حالت بیماری و کرختی و بیحالی بهشون میده. اگه احتمالا شما هم همین ماجراها رو دادی، لطفا این ویدیو رو تا انتها بیا، چون میخوام تکنیک های بسیار مهم و به اذن الله کارآمدی رو بهت بگم انجامش بدی، تقریبا یه ذره شر ماجرا کم شه. ببین ماهایی که تو شهر بزرگ زندگی میکنیم چاره ای نداریم، بالاخره این هوا رو نفس میکشیم. حالا تو در پنجره هم ببند، کولر هم بپوشون، محفظه‌شو و هر کاری هم میتونی بکنی بکن، ولی بالاخره هواست دیگه، بالاخره اثرگذاری داره دیگه، بالاخره توی بیرون میری یه نون بخری دیگه، بالاخره آسیبه هست. پس اولین اتفاق کاهش رفت آمده که اینو همه توصیه میکنن. اما خیلیا مثل آقایون یا بعضی از خانمایی که کارمند و شاغل هستن، نون زن بچه‌شون توی به هر حال فعالیت‌های کاری و اجتماعیشونه. اونا که نمیتونن بشینن تو خونه. توصیه‌مون اینه که یه سری اقدامات و رفتارهای پاکسازی کننده انجام بدید. فکر کنید که شما وارد یه منطقه آلوده شیمیایی جنگی شدید. وقتی از اون منطقه خارج میشین توی مناطق اضطراری، اینطوریه که تو همون منطقه، خارج از همون منطقه، یه دسته‌ها و فرآیندهایی رو چیدن که شما پاکسازی بشی، هم جسم تو، پوست تو، همه رو. حالا شما فکر کن داریم وقتی تو خونه ای میخوای پاکسازی بکنی همه آثار سوء اون آلودگی هوا رو از ریت و از پوستت، چون میدونی که آلودگی هوا فقط از مسیر ریه جذب نمیشه، از مسیر پوست جذب میشه که بیشترین حجم به نسبت سایر اندام ها رو داره، از مسیر گوش، از مسیر چشم وارد میشه و میتونه آلودگی رو بدن اثرگذار کنه. خب چه کنیم؟ یکی از کارهایی که خیلی عالی میتونه کمک بکنه برای اصلاح ریه، دودهای پاکسازی کننده است. مثل دود اسفند، مثل دود یا بخورهای پاکسازی کننده، مثل بخور بابونه، مثل بخور آویشن. بخورات یعنی همونی که مثلا یه مش آویشن، یه مش استخوان رو برید توی یه قابلمه آبی که داره میجوشه، گیاه رو زمانی اضافه بکنی که آب داره میجوشه، بذاری یه مش پر رو بریزی، درش رو بذاری یه 2 دقیقه تا 5 دقیقه که قل زد با این آب جوش، درش رو برداری و روی سطحی قرار بدی، یه چادر نازکی، ملافه نازکی بکشی رو تو و قشنگ نفس بکشی. اجازه بدی از مسیر بینی این ریه تو به وسیله این خاصیت های این دارو پاکسازی بشه. یا عرض کردم استخوان یکی از بهترین هاست، بخورش و حتی دمنوشش برای اصلاح ریه. بابونه بخورش فوق العاده است، آویشن هم دمنوشش هم بخورش فوق العاده است. و یکی از خوراکی های معروف، البته تابستونیه ولی خشکش تو زمستون هم خیلی بخور استفاده میشه، انجیره. جوشانده انجیر میتونید ازش استفاده بکنید. جوشانده انجیر، یه مشت انجیره توی تقریبا 2 لیوان پر آب میذارید تو قابلمه، 2 تا 3 لیوان آب و یه مشتم قشنگ درشت انجیر رو ترجیحاً یه قاچ بزنید، باز کنید که بخلاش کرمی چیزی نباشه، بریزید داخل آب، اجازه بدید قشنگ بجوشه. اینقدر بجوشه که اون 2 تا لیوان 3 تا لیوان آب برسه به 1/3، یعنی بشه 1 لیوان آب. اون 1 لیوان آب 1 لیوان عصاره و جوشانده انجیره. انجیرا رو توفالش در قشنگ له بکنید توش، توفالش رو بذارید کنار. البته میتونید اونم بخورید، هنرمند باشید میتونید اون دسرش هم بخورید، ولی در کل این رو استفاده بکنید. یعنی جوشانده رو شبها، مثلا صبح تا شب درگیر بودین، شبها جوشانده انجیر رو استفاده بکنید. نمیخواد هر شب این کارو بکنی، یا اگه هنوز مشکلی خاصی نداری هفته 1-2 بار از این استفاده بکنی کمکت میکنه، ریت رو پاکسازی میکنه. شاید بهت سرفه بده ها، چون داره پاکسازی میکنه، لایه‌های عفونی ریه رو احتمالاً
برونشات رو آروم آروم پاکسازی میکنه، شاید بهت سرفه بده. تعجب نکنی من سرفم چرا بیشتر شد یا سرفه نداشتم سرفه اومده، چون کارش پاکسازی کردنه، از مسیر تنفس میریزه بیرون. یکی دیگه از خوراکی های بسیار عالی که خشکی بدن که ناشی از آلودگی هوا میشه، هم تو تنفس این فلزات سنگینی که ما نفس میکشیم هم بدن رو خشک میکنه، هم مسیر پوست وارد میشه و بدن رو خشک میکنه. خشکی بدن شکنه ترکیبی است از انار پخته و عسل. انار رو بذارید آب پز کنید، نمیخواد دون کنید، خود انار رو بشورید بذارید توی یه قابلمه کوچیک، کف قابلمه رو یه مقدار آب بریزید، در قابلمه رو بذارید، اجازه بدید حالت بخار پز بشه. اگه یه ظرفی داشته باشید که مثلا فرض کنید توی اون قابلمه کفش رو آب ریختید، یه دونه کاسه رو برعکس بذارید و انار رو بذارید داخلش و در قابلمه رو بذارید، اجازه بدید این بخاری که از اون آب توی اون محفظه دربسته قابلمه میپیچه، انار رو بخار پز کنه. بعد از اینکه بخار پز شد بازش کنید، یه مقدار عسل بهش بزنید، میتونید میکسش هم بکنید توی با همین میکسرایی که هست یا بلند اصطلاحاً اگه اشتباه نکنم بهش میگن، میکسش بکنید، بلندش بکنید و بعد نیلش بکنید. هم خوشمزه است، هم رطوبت بخش، هم معرکه است برای رفع خشکی ریه ها، فوق العاده است. فصلش هم که الان هست و در دسترسه. یا اگه میخوام یه کار دیگه مهم بهتون بگم، میگم حتما از روغن مالی غفلت نکنید. روغن مالی پوست بدن کلی و از سمت دیگه حداقل اینه که ناحیه دست و صورت و از شما خدمت شما که قفسه سینه، حتی میخواد برید بیرون سعی بکنید این ناحیه دقیقاً حفرات بینیتون و سیبیلگاه این محدوده زیر بینی رو هم با روغن بنفشه با روغن زیتون چربش بکنید که آلودگی های کمتری رو بتونه، چون فلزات سنگین هستن، این هرچی اینجا مرطوب تر باشه خاصیت جذب آلایندگی خود موهای بینی و این مسیر سیستم دفاعی بینی بیشتر میشه. لذا باید اصلا برای همین همیشه اینجا باید رطوبت داشته باشه، همیشه باید به قول معروف یه خاصیت جذب کنندگی لزجی داشته باشه. این کمک میکنه که باز به حال درصدی از آلودگی های کمتری رو دریافت بکنه بدن. و یه نکته ای که تقریبا همه اینها رو میتونه اثرگذار کنه یا کم اثر کنه یا حتی بی اثر کنه، رعایت یا عدم رعایت این موضوعه. چیه؟ خوب گوش بدین. ببینید، باران نماد رحمت خداست. رحمت خدا چه زمانی بر انسان ها نازل میشه؟ زمانی که انسان ها اهل فهمیدن اون نعمات الهی باشن، یعنی نعمت ها رو ببینن، الطاف خدا رو ببینن، شکرش رو به جا بیارن و بعد رحمات و الطاف خدا چندین و چند برابر به انسان نازل میشه. خالق ما که این مدلیه، ما رو هم فطرتا همینجوری بار آورده. ما اگر یکی ازمون هی تشکر بکنه، به واسطه کاری که کردیم ازمون تشکر بکنه، سعی میکنیم دفعه بعدی هم به او خدماتی که ارائه میدیم رو باز بدیم. اصلا کلا بعضیا شگفتشون میده، به بعضی از اساتید طب که میرسن شروع میکنن ازشون تعریف کردن و حرفه‌ای دونستن اونها و با کلامشون شکر کردن این علوم ایشون، و بعد اونجا ازش وقتی یه سوال حتی بی ربط و سختم میپرسه، به خاطر اینکه ماهیتا و فطرتا، به خاطر اینکه هی گفت شما خیلی خوبی، شما سر اون موضوع چقدر بزرگواری که شما چقدر این نسخت عالی، هی اینجوری گفت، سر این تعریف ها ناخودآگاه جواب اون چالشش هم میده. اما همین در برس میگی بابا فلانی باشه، شما هم پدر ما با این طب سنتی درآوردی، حالا اگه راست میگی بگونم این چه جوریه، میگه برو بابا برو ببینم، برو مولدارت لئن کفرتم ان عذابی لشدید، تعفت میکنه بری. ولی وقتی رفتی تو فاز شکر کردن و نعمات رو دیدن و جایگاه اون آدم رو دیدن، اون آدم هم تحویلت میگیره، بالاخره یه دونه سوال حداقل جواب میده. لذا نکته مهمش اینه که وقتی ما رفتیم تو فاز ناشکری کردن و ناسپاسی کردن از به قول معروف الطاف خدا، با رفتارمون، با افکارمون، با بیزینس و کار اقتصادیمون، با دینداری کردنمون یا دیندارها رو هم دفع کردنمون،
با سبک زندگیمون، با خوراکمون، با پوشاکمون، با خواب و بیداریمون، با روابط اجتماعیمون، با روابط بین المللیمون، با درس خوندن یا نخوندنمون، علم آموزیمون، با همه ابعاد رفتیم تو فضای ناشکری، اون وقتی که رحمت خدا قطع میشه ها. یعنی صرفا دعا کردن نیست، یه طرف ماجرا دعاست، یه طرف ماجرا فهمیدن خطاهاست و استغفار کردنه. لذا استغفار باران رحمت خدا رو به سمت انسان سرازیر میکنه. اهل استغفار زیاد بشیم، زیاد بگیم استغفار رو. ذکر یونسی فوق العاده میتونه کمک بکنه بهمون. لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. این اقرار به خطا و گناه کردن و پاک دونستن خدا و در این حال استغفار کردن سیل رحمت خدا رو میاره. یعنی در حقیقت با هم جبران کنیم اون خطاهامون رو و بعدم شکر کنیم همه نعمتهای خدا رو. با این فرمول ملکوتی طوری میشه که حالا که اهل شکر شدیم، حالا اون انار، حالا اون انجیر، حالا اون مست خوددوست، حالا اون روغن مالیه اثر اعلاتری از اون چیزی که باید به صورت مرسوم بذاره میذاره، یا حداقل جامع‌تر رو بدنمون اثر میذاره. حالا شما تصور کن یه جامعه همه با هم این کارو بکنن، قطعا رحمت خدا نازل میشه، قطعا این حجم از آلودگی های پایدار نمیمونه، قطعا اینقدر دیگه نیاز نداریم به اینقدر دغدغه و استرس آلودگی داشتن و خیلی ماجراهای دیگه. کلا زمانی به حال خوب حقیقی میرسیم، تو سلامت حقیقی وارد میشیم و پایدار میمونیم که در مدار توحید زندگی بکنیم. اینجاست تنها راه نجات ما. برای آلودگی هوا هم باید حتما جامع ببینیم، فقط جوشونده و مالوندنی و خوروندنی نه. استغفار و شکر هم فراموشمون نشه. ممنونم تا اینجا همراه بودید. یا علی.